سرخط خبرها. هشدار بریتانیا از تجدید تنش کابل و اسلام آباد. نماینده ویژه بریتانیا برای افغانستان از دو طرف خواست تنش‌های خود را از طریق سیاسی حل کنند. په ټوله کې پاکستان په افغانستان کې ثبات او امنیت نه غواړي. روزهای سیاه مهاجران افغان در پاکستان. مهاجران میگویند زمانی که تنش‌ها افزایش می‌یابد وضعیتشان دشوارتر می‌شود. کله په دواړو په لیکو باندې کله ترنګرتیا زیاته شي د افغان مهاجرینو لپاره بیا مشکلات ډېر زیاتېږي. و ادامه تنش‌های لفظی تهران و واشنگتن درباره تنگی هرمز. قالیباف گفت مدیریت تنگی هرمز آینده بدون حضور و دخالت آمریکا را رقم می‌زند. سلام بر شما. با میز خبر از آفاق خوش آمدید. امروز جمعه 11 ثور 1405 هجری خورشیدی است که برابر می شود با اول می 2026 میلادی. من فردین سیدی هستم. مشروع خبرها. در ادامه نگرانی‌ها از تنش کابل و اسلام آباد، ریچارد لینزی نماینده ویژه بریتانیا برای افغانستان نسبت به افزایش درگیری‌ها در امتداد خط فضی دیورند هشدار داد. او با تاکید بر حفاظت از غیرنظامیان از افغانستان و پاکستان خواست تا از ازدیاد تنش‌ها جلوگیری کرده و از طریق گفتگو راه حل مسالمت آمیز برای اختلافات خود جستجو کنند. گزارشی داریم از انایتا اندر. در ادامه نگرانی‌ها درباره حملات توپخانه‌ای پاکستان بر غیر نظامیان در افغانستان، نماینده ویژه بریتانیا برای افغانستان گفته است که از ادامه خشونت‌ها در امتداد خط فرضی دیورند از جمله حملات اخیر در ولایت کنر نگران است. ریچارد لندیزی در صفحه اکس خود نوشته است که باید همه اقدامات لازم برای حفاظت از غیر نظامیان و جلوگیری از تشدید بیشتر وضعیت روی دست گرفته شود. او از هر دو طرف خواسته است که خویشتنداری نشان دهند و اختلافات خود را از راه گفتگو حل کنند. په ټوله کې پاکستان په افغانستان کې ثبات او امنیت نه غواړي او کوشش کوي چې د هر طریقه وي په افغانستان کې بې ثباتي او ګډوډي رامنځته کړي او دوی کومو اصولو او معیارونو ته ژمن یو هیواد نه ګڼل کیږي. ځکه د دوی د پالیسي او ستراتیژۍ پر اساس باندې یو قوي او په خپلو پښو ولاړ افغانستان دوی د ځان لپاره خطر ګڼي. پیش از این طاهر اندرابی سخنگوی وزارت خارجه پاکستان در نشست خبری هفتگی با رسانه‌ها حمله اخیر بر مناطق غیر نظامی از جمله کنر را رد کرد و آن را اقدام تبلیغاتی خوانده است. اندرابی همچنان پیرامون نشست ارومچی در چین گفته است که تنها خواست اسلام آباد مهار تهدیدات تروریستی ناشی از افغانستان است. او افزوده است که امارت اسلامی در توافقنامه دوحه تعهد داده بود تا اجازه ندهند از خاک افغانستان علیه کشور استفاده شود. امارت اسلامی تاکنون در این زمینه اظهار نظر کرده، اما پیش از این بارها گفته که خاک افغانستان علیه هیچ کشور تهدید نیست و به هیچ گروه اجازه نمیدهد در خاک کشور فعالیت کند. ما درخواست فراتر از حقوق بین الملل مطرح نکرده ایم و این تعهدی است که افغانستان در گذشته نیز پذیرفته است. این اصل که از خاک افغانستان علیه کشورهای همسایه فعالیت‌های تروریستی صورت نگیرد، بخشی از توافقات دوحه و نیز شامل تفاهمات بعدی میان امارت اسلامی و کشورهای همسایه بوده است. با این حال این پرسش مطرح می شود که چرا پاکستان هنوز نتوانسته نگرانی‌های امنیتی خود را از مسیر گفتگو و همکاری مؤثر با افغانستان برطرف سازد و چه عوامل مانع ایجاد اعتماد و حل پایدار این تنش‌ها شده است. پاکستان د وینوي جګړې د شروع کولو او د نوي پروګرامونو په افغانستان په جغرافیا کې د جنگ جګړه او د ناخوالو او د ناامنۍ لپاره لار او ګودرونه لټوي او جوړوي. بناءً زه ویلی سم د کونړ په ولایت کې چې ډېره سخته بمباري کوي او په توپونو او په راکېټونو باندې د کونړ ولایت او ولسوالۍ او کلي تر په نښه کوي او ولسونه وژني او د دغه کرښې له څنډې نه کلي ورانوي او خلک کډه کوي. این در حال است که پس از توافق ارومچی پاکستان بار دیگر بر ولایت کنر حمله کرد که بر اساس آمارها در پی آن نزدیک به 90 تن کشته و زخمی شدند. این حملات با محکومیت‌های گسترده نیز مواجه شده است.
با وجود افزایش اخراج مهاجران افغان از پاکستان، هنوز هم شماری از مهاجران در شرایط دشوار و بلا تکلیف در نزدیکی گذرگاه‌های مرزی این کشور روزها در انتظار عبور به افغانستان می‌مانند. شماری از مهاجران افغان می‌گویند که با مشکلات اقتصادی و انسانی شدیدی روبرو هستند. باز هم آناهیتا اندر. با وجود آن که در ماه‌های اخیر روایت‌های تلخ و تکان‌دهنده از وضعیت مهاجران افغان در پاکستان حکایت شده، اما خبرگزاری رویترز در گزارش می‌نویسد مهاجرانی که از سوی پاکستان مجبور به بازگشت می‌شوند، روزها در شرایط دشوار و نگران کننده در نزدیکی گذرگاه‌های مرزی در انتظار اجازه عبور از جانب مقام‌های پاکستانی می‌مانند. در این گزارش آمده که دولت پاکستان از تمامی مهاجران افغان خواسته خاک این کشور را ترک کنند و تنها افرادی که دارای ویزای معتبر هستند از این دستور مستثنا شدند. در چنین شرایطی مسئولیت نهادهای دولتی، دفترهای بین‌المللی و سازمانهای غیر دولتی و اینجا و همچنین ناگفته نماند امارت اسلامی افغانستان بسیار باید کوشش کنند که تا بتوانند از حق و حقوق شهروندان و مهاجرینی که در افغانستان دیپورت میشن نیز به طور کلی حمایت نمایند. اینجا نیز یکی از همان مکانهای خاموش و فراموش شده است، جایی که رنج مهاجرت با سنگینی قرض در هم آمیخته و زندگی را برای مهاجران افغان دشوارتر از همیشه ساخته است. شماره از مهاجران افغانی که در این محل خشت‌بازی کار می‌کنند از روزهای سختشان روایت‌های گوناگون دارند و گفته آنان زمانی که تنش‌ها میان دو کشور افزایش می‌یابد وضعیت مهاجران نیز دشوارتر از پیش می‌شود. کله په دواړو په لیکو باندې کله ترنګرتیا زیاته شي د افغان د مهاجرینو لپاره بیا مشکلات ډېر زیاتېږي. افغان مهاجرینو دغه کوم نوم چې دی دا هم کله چې مهاجر شوي دي دا د مشکل سره مخامخ او کومه ترخی خاطرې د ژوند ترخی خاطرې چې دي هغه دغه چې روانې ورځې دي او څه تېرې شوي دي دا دي د عموما افغان د مهاجرینو لپاره. با این حال شمار از فعالان حقوق مهاجران میگویند که مهاجران باید به گونه عادلانه در پاکستان زندگی کنند و از مسائل سیاسی و امنیتی دور نگهداری شوند. هیچ مهاجری نباید به صورت اجباری و تغییرآمیز اخراج شود، بلکه باید فرصت انتخاب و آمادگی بازگشت تدریجی را داشته باشند. و دوم اینکه تفکیک مسائل مهاجرت از سیاست جنگ است. مهاجر افراد عادی اند و نباید به عنوان ابزار فشار سیاسی یا امنیتی استفاده شود. مشکلات امنیتی باید جدا از این مسائل و نه با برخورد جمعی با مهاجرین باشه. این در حال است که وضعیت مهاجران افغان در پاکستان در این روزها بیش از هر زمان وخیم‌تر شده و روند اخراج آنان نیز شدت یافته است. بر اساس آمارهای کمیسیون رسیدگی به مشکلات مهاجران در یک شبانه روز 850 خانواده که تعداد افرادشان به 4486 میرسد از راه‌های مختلف وارد کشور شدند. و در خارج از کشور، رئیس جمهور امریکا بار دیگر از پیروزی در جنگ با ایران سخن گفت و تاکید کرد که باید اطمینان حاصل شود ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکند. در مقابل رئیس مجلس ایران از تغییر موازنه قدرت در منطقه سخن گفت و تاکید کرد که با مدیریت تنگی هرمز آینده بدون حضور و دخالت امریکا رقم خواهد خورد. گزارشی داریم از عبدالله بصیر. اوضاع در خاورمیانه همچنان بحرانی است، میدانی که در آن نه جنگ به پایان رسیده و نه دیپلماسی توانسته گریهی از بحران باز کند. امریکا با وجود فشارهای نظامی، اقتصادی، محاصره دریایی و جنگ رسانه‌ای نتوانسته است که ایران را وادار به پذیرش خواستهای خود کند. با این حال رئیس جمهور این کشور بار دیگر از پیروزی سخن میگوید، ادعایی که بیش از آن که بازتاب واقعیت میدان باشد به عنوان بخشی از جنگ روانی تفسیر می شود. ما همه چیز را نابود کرده ایم. اگر همین حالا خارج شویم 20 سال طول می کشد تا آنها دوباره بازسازی کنند. این کافی نیست. ما باید تضمین داشته باشیم که آنها هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نخواهند کرد. در مقابل تهران با تکیه بر موقعیت راهبردی خود از تغییر موازنه قدرت در منطقه سخن میگوید. محمد باقر قالباف رئیس مجلس ایران تاکید میکند که مدیریت تنگه هرمز آینده بدون حضور و دخالت آمریکا را رقم خواهد زد. در سال 1622 میلادی پس از 115 سال اشغال استعمارگران اروپایی را از خلیج فارس بیرون انداختیم و روز خلیج فارس را به افتخار این پیروزی جشن میگیریم. امروز نیز ایران با اعمال مدیریت بر تنگه هرمز خود و همسایگان را از نعمت ارزشمند آینده بدون حضور و دخالت امریکا برخوردار خواهد کرد.
همزمان لحن نظامیان تهران نیز تندتر شده. فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران هشدار می‌دهد که هر گونه حمله تازه با پاسخ گسترده‌تری روبرو خواهد شد. ما دیده ایم که چه اتفاقی برای پایگاه‌های منطقه‌ای شما افتاد. شاهد خواهیم بود که همین اتفاق برای ناوه‌های جنگی شما نیز رخ خواهد داد. در سطح بین المللی نگرانی‌ها از پیامدهای اقتصادی این تنش‌ها رو به افزایش است. دبیرکل سازمان ملل متحد نسبت به بسته شدن احتمالی تنگه هرمز هشدار داده و آن را تهدیدی برای اقتصاد جهانی دانسته است. حتی اگر محدودیت‌ها فوراً برداشته شوند، زنجیره‌های تأمین ماها طول می‌کشد تا بهبود یابد و این امر منجر به کاهش تولید اقتصادی و افزایش قیمت‌ها می‌شود. در همین حال گزارش‌های از درون نهادهای امنیتی آمریکا نیز تصویر متفاوت از توان نظامی ایران ارائه می‌دهد. بر مبنای گفته‌های این منابع، ایران همچنان بخش قابل توجهی از ظرفیت‌های نظامی خود را حفظ کرده. بر اساس این گزارش‌ها، حدود نیمی از زرادخانه‌های موشک‌های بالستیک ایران و سامانه‌های پرتاب آن تا زمان آغاز آتش‌بس در اوایل اپریل همچنان سالم باقی مانده است. اکنون با گذشت حدود 2 ماه از آغاز درگیری‌ها، نه نشانه‌ای روشن از پایان بحران دیده می‌شود و نه چشم‌انداز قطعی از صلح. جنگی که ظاهراً فروکش کرده اما بیش از آن که به پایان رسیده باشد به آرامش پیش از طوفان شباهت دارد. و سپاسگزاری می‌کنیم از همراهی شما تا این ساعت از میز خبر از آفاق. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.